من امروز هم با یک دوست صحبت میکردم و او آدم زمانی که من روز به روز همون برداشت خود و تحلیل خود از وضعیت دروازه برش میگفتم، بر از او زیاد قابل قبول نبود. اون وقتا ناراحت و ناراضم گویا میشد که تو چطوری گپ نمیزنی. من خب برش میگفتم که نظر و شناخت و مطالعه‌ای که من از فضا و وضعیت دارم، شما شاهد باشین که این آدم هم جز از اون فریب خوردگان میشه که بعد اینا میآین اصطلاح هم سرش را زیر بالش میکنن. و یک شوخی هم کردم که گفتم این آدمایی که زیاد پولدار شدن باز اینا دیگه نمیجنگن. چون یک تجربه و اینها همی بود که آدمایی که البته شاید برای کلگی صرف نکنن، تجربه شخصی زندگی من نشان میده در 16 سال کار رسانه‌ای و سیاسی ما، که آدمهایی که از مسیر سیاست صاحب پول میشن اینا زود معامله‌گر هم میشن، معامله هم میکنن. البته که بسیاری وقتا باز این معامله ها هم زمینه ساز نزول از اینا یا زمینه ساز سرخوردگیشان و در بحث طالبانی زمینه ساز از این میشه که اینها باز به نحو از انو قطار و زنجیر طالبانی هم دور شوند و بالاخره باز اگر زیاد سر و صدا ایجاد کردن باز اینا کشته شوند. و این مورد جنبندی باور و برداشت من ای است که جمعه خان فاتح دیگر داستانش تمام شده است و این شما شاهد باشین که از روش‌های مختلف طالبان استفاده میکنن. در این مرحله همون قسمی که بیشتر جناب تابان هم اشاره کردن آوردنش به فیض آباد، بعدش ممکن ببرنش کابل، بعدش ممکن ببرنش قندهار و اگر قندهار سرش را زیر بالش نکردن بگرام باز آماده است. یا اون بگرام اصطلاحاً خاک خورده تا که نفسش میبره، یا اینکه باز یک کار انجام میدن میگن که کسی بود به نام جمعه خان فاتح و مثل مولوی مهدی دیگه باز حتی شاید هم جسدش را برای کسی تحویل ندن و قصهش دیگه تمام شد. پس باور و برداشت من این است که داستان جمعه خان فاتح دیگه تمام میشه، چون این به عنوان یک بورژوایی که از چپاول معادن صاحب پول شده دیگه او روحیه را نداره و اون میکشالهایش هم شاید اگرچه اون میکشالهاش یک تعدادش با ما به تماس هستن میگن که ما بذار روحیه بلند برای جنگیدن داریم، ولی هر زمانی که همون اصطلاحی که خودشون استفاده میکنن میگن وقتی که برای قماندان میگیم یعنی برای ملاجمه که خوب شروع بکن دیگه 2000 3000 نیرو داشته باشی خیلی قدرت قوی هستی با توجه به جغرافیا و بلدیت و مسائلی که در اون منطقه است. میگه یک زهرخند میزنه و میگه که حوصله بکنن و این حوصله امروز به فیض آباد بردش، شاید به زودی جایش یا قندار باشه یا هم گورستان.